بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیوی پیلی در مورد حفاظت نباتات پلنت پروتکشن گپ میزنیم. حفاظت نباتات که است یا پلنت پروتکشن عبارت از پروسه است، عبارت از چیزی است که باید توسط کشاورزان و توسط کسایی که در باغداری، در کشاورزی یا در زراعت سر و کار داره و پیش زراعت را پیش میبره باید در این مورد بفهمه و باید از زراعت خود، از کشت خود حفاظت کنیم. یکی پروتکشن حفاظت است و دیگه که است دیفنس یا دفاع است. معمولا نباتات مکانیکات های دفاعی یا دیفنسیو مکانیزم خود داره. نباتات به طریقه های مختلف در مقابل ناگواری های محیط، در مقابل فشارهای مختلف محیطی، فشارهایی که در محیط بالایش وارد میشه، از خود میتونه تا یک اندازه یا تا یک حدی تظاهر دفاعی را یا عکس العمل دفاعی را یا اسپانس دفاعی را از خود نشان بده. وقتی که استیمولس یا وقتی که محرک هایی که برای نباتات آسیب میرسانه یا سبب آسیب برای نباتات میشه یا برایش مضر تمام میشه، به یک شکل نباتات در مقابل از او که سیستم دفاعی خود را داره و دفاع میکنه. ولی عموما نباتات بنا بر عوامل مختلف اقلیمی و بعض مسائلی که در محیط وجود داره برای نباتات غیر قابل تحمل است، میشه که با چالش و مشکل مواجه شود، در حاصلاتش کمبود به وجود بیاید، حاصلاتش که است بی‌کیفیت شود و تو که به هیچ حاصل نده و نباتات از بین بره. که مسائل را در مورد بحث قرار میتیم، مختصر رویش بحث میکنیم. حیوانات برخلاف نباتات تا یک حدی میتونه که به خوبی خود را در مقابل مشکلاتی که در محیط برایش موجود است و با او روبرو میشه خود حفظ کنه و حفاظت خود کنه. نباتات از خاطر اینکه غیر متحرک است و حرکت نباتات با حرکت حیوانات که است کاملا متفاوت است و فرق داره. از او خاطر نباتات با توجه بیشتر نیاز داره و بیشتر به توجه شود به حفاظت نباتات و پلنت پروتکشن. این میفهم که نباتات موجودات زنده هستند که حرکت از او یا پلنت مومنت که است یک مکانیزم، یک مکانیکات ویژه است که منحصر به نباتات است. نباتات به شیوه مختلف میتونه که حرکت کنه، ولی حرکتش تو حرکت نیست که از مکان خود تغییر کنه، محل و موقعیت خود را، محل زیست خود تغییر بده. از او خاطر نباتات بیشتر زیر خطرات محیطی هستند. از خاطر پروسه پلنت پروتکشن حفاظت کس در نباتات، حفاظت نباتات این یک اصلی عمده و مهم است. معمولا سه فاکتور یا سه عامل است که برای نباتات آسیب میرسانه و کشاورزان، دهقانان، دهقین، زارعین، کسایی که در کشاورزی یا در سکتور کشاورزی و زراعت کار میکنه و مجبور هستند که از این سه آدرس نباتات حفاظت کنه و باید متوجه باشه. اول انسکتس یا حشرات است. حشرات یگانه عوامل هستند که سبب از بین رفتن نباتات، سبب کم شدن حاصلات نباتات، سبب آسیب رساندن به نباتات میشه. حشرات مختلف در محیط وجود داره، در محیطی که نباتات زندگی میکنه حشرات مختلف وجود داره و حشرات مختلف به شیوه‌های مختلف به نباتات آسیب میرسانه، ولی معمولا هدفش یک هدف است که از نباتات تغذیه میکنه. از خاطر اینکه از نباتات تغذیه کنه به نباتات آسیب میرسانه. یگان وقت میشه که حشرات پوست نبات را، پوست برگ‌ها را، سطح برگ و ساقه زخمی میکنه و از اونجا باز باکتری ها داخل میشه به جسم نبات و سبب مریض شدن نبات میشه. یعنی حشرات کس به انتانات یا به انفکشن ها در نباتات زمینه سازی میکنه و خود حشرات هم سبب جذب شیره نباتات میشه. ببینید که از پلویم نباتات، حشرات مختلف از پلویم نباتات شیره داخلی نبات را جذب میکنه و او را میخوره. از او من حیث مواد غذایی از او استفاده میکنه که سبب اسید پذیری نبات میشه. در پالی از اینکه حشرات از امراض است
دیسیز یا امراض مختلف در نباتات وجود داره که این سبب تخریب عضویت نباتی میشه، سبب آسیب پذیری عضویت نباتی میشه، سبب ضعیف شدن نبات میشه، سبب از این میشه که حاصلات نبات ضعیف شه، حاصلش بی کیفیت باشه. در کمیت حاصلات، در کیفیت حاصلات، یعنی هم در کوانتیتی هم در کوالیتی، در دو کسی تغییر میاره. عامل سوم که در حفاظت نباتات در پولین پروتکشن ضرور است او گیاهای هرزه است یا ویدز یا گیاهای هرزه است، گیاهایی که اصلا توقع ازی نمیره که او باید در محیط موجود باشه، ولی در محیط موجود است. این سبب آسیب پذیری نبات میشه. امراض نبات که ما کشت کردیم یا نبات که کشت شده در ساحه امراض رقابت میکنه، در جذب آب برایش رقابت میکنه، در جذب منرال ها برایش رقابت میکنه، در جذب مواد مختلف، مواد غذایی در ساحه برایش رقابت میکنه، یعنی ساحه مشترک را اشغال میکنه. و معمولا هم گیاهای هرزه هم چیزی است که برای نباتات مضر تمام میشه و از باید حفاظت شو و محافظت شو. قول میم به انسکت منیجمنت یا کنترل حشرات، به کنترل حشرات میم انسکت حشرات که تمام حشرات مربوط کلاس انسکت هست و مربوط ارتروپودا میشه، کلمه ارتروپودا میشه. حشرات مختلف وجود داره در محیط. حشرات از نگاه ازی که با نباتات با کشت زراعت ما چگونه برخورد میکنه، نظر به او برخورد، این نظر به ارتباط بین‌البینی، رابطه بین‌البینی ما بین کشت و زراعت ما و بین حشرات به 3 کاتگوری یا به 3 گروپ تقسیم میشه که گروپ اولش به نام پستیساید میشه، گروپ دومش به نام بینیفیشل انسکتس یا حشرات مفیده و سومش به نام نیوترال انسکتس یا حشرات بی‌تفاوت یاد میشه و نامش است. اول میم به پست یا به حشرات مضره. گروپ اولش که از پست یا حشرات مضره است. حشرات مختلف در محیط وجود داره که به نباتات آسیب میرسه، ولی تمام حشرات نمیتونیم که در این زمان بگیم که حشرات مضره است. شاید در یک ساحه زراعتی و کشاورزی یک گروپ حشرات، یک نوع حشرات باشه برای یک گروپ نبات، به یک نوع نبات که مضر است، برای زو پست یا حشره مضر است، ولی به سایر نباتات دیگه که است باز در این زمان اون حشره نیوترال یا حشره بی‌تفاوت است، بگیم که تمام حشرات علاقه نداره که از تمام نباتات تغذیه کنه یا تمام نباتات را زیر حمله پرازیتی خود قرار بده. فقط حشرات مخصوص با نباتات مخصوص سر کار داره. از او خاطر ما باید نظر به کشت زراعت خود حشرات مضره ساحه زراعتی خود را، ساحه کشاورزی خود را بشناسیم و در کنترل از او، در مدیریت از او و از بین رفتن از او و در حفظ نباتات از صدمات از او بعد او قسمت توجه کنیم و جلوگیری کنیم. نوع دوم به نام بینیفیشل انسکتس یا حشرات مفیده میشه. بینیفیشل انسکتس یا حشرات مفیده عبارت از حشراتی هستند که به یک شکل به کشت ما، با زراعت ما، با نباتات که ما کشت کردیم در باغ ما، در ساحه کشاورزی ما، در زمین ما، به او به یک نفع میرسانه یا به او فایده میرسانه، یعنی به جای که تاوان برسانه. این حشره مضره باشه، حشرات مضره نیست ولی به یک شکل به او فایده میرسانه. مثلا مثال خوبی از این زنبور عسل است که زنبورهای عسل در گردافشانی، در پولینیشن رول داره که نفعش میرسه برای زراعت ما و به کشت ما و در پالیازی که نفع میرسانه مضر تمام نمیشه. تاثیرات مضره بالای زراعت و بالای کشت نداره که از جمله حشرات مفیده یا بینیفیشل انسکتس یاد میشه. این به نام نیوترال انسکتس یاد میشه. حشرات مختلف در کشت و زراعت موجود است. روزانه ما رو میبینیم که نی به نبات فایده میرسانه و نی هم به نباتات یا به کشت و زراعت ما تاوان میرسانه. در حد فاصل وجود داره، نی مضر است برای کشت و زراعت ما و نی هم فایده‌مند است یا برایش مفید هم نیست. در صورت که بی تاثیر است، از خاطر به نام حشرات بی تاثیر یا حشرات بی تفاوت یا نیوترال انسکتس یاد میشه که سینا حشرات کسی موجود است و معمولا در کشت و زراعت وجود داره و موجود است. خواهی خانوای حشرات بود
کسی نوع حشرات نظر به این که وقتی که ما این معیار بیتیم که حشرات با کشت زراعت ما چگونه برخورد میکنه این مثلا معیار قرار میتیم این به سه نوع به پست به بینیفیشل و به نیوترال یعنی به مضره به مفیده و به خنثی یا به حشرات بی‌تفاوتی را تقسیم میکنیم این تقسیمات سیستماتیک که مربوط انیمال سیستماتیک یا انتومولوژی و یعنی حشرات شناسی و یا هم مربوط سیستماتیک مربوط تاکسونومی حشرات و همچنان مربوط زولوژی نمیشه هی تقسیمات یا طبقه بندی که هست کلاسیفیکیشن که به گروپ ها حشرات را تقسیم کردیم این ارتباط پیدا میکنه به کشت و زراعت ما میتونیم که در یک فصل که ما یک چیزی را کشت کردیم در زمین خود در کشت و زراعت خود یک حشره که اونجا موجود است به شکل بومی به شکل طبیعی اونجا موجود داره و حشره به او نوع کشت ما آسیب میرسانه و کشت ما نظر در مقابل و حشره آسیب پذیر است و حشره در او فصل برای ما پست یا مضر است و در حفاظت نباتات باید بکشیم تا که نباتات ما را آسیب نرسانه و نباتات ما را از بین نبره ولی کشت دیگر در اون زمین در یک فصل دیگر کشت میکنیم اون حشره در اون انتخاب موجود است ولی دفعه اون حشره که است شاید نیوترال اینسکس یا حشره بی‌تفاوت باشه بیمونه که با کشت و زراعت ما ضرر نمیرسونه و کار نداره یعنی یک طبقه بندی است که نظر به کشت ما تغییر میکنه یک حشره یک میشه که پست مضر شو بینیفیشل مفید شو و یا نیوترال یا هم بی‌تفاوت باشه و یا ایتو باشه که با یک گروپ نباتاتی که ما کشت کردیم به او مضر است به گروپ دیگه که است باز بی‌تفاوت و بی‌تاثیر است خوالی من به کنترل ازی یعنی کنترل حشرات انسکت منیجمنت انسکت کنترل که راه های ازی کدام راه هست چگونه راه ها وجود داره که از راه ها ما باید کار بگیریم و حشراتی که برای مضر است او را کنترل کنیم معمولا برای حشرات مضر در مورد کنترل حشرات مضر اقدام میشه و حشرات مضر باید کنترل شود از خاطر از که 30% تا 90% شاید کشت ما را حاصلات ما را آسیب پذیر کنه و برش آسیب برسه به زراعت ما آسیب برسانه از او خاطر باید حشرات مضر او را باید بشناسیم دوران زندگیش بشناسیم و طریقه برخوردش باید بشناسیم او را از بین ببریم که طریقه های مختلف از بین رفتنش موجود است نوع اولی یا مکانیکات و طریقه اولیش که است به نام مکانیکال کنترل یا کنترل مکانیکی میشه یعنی میتونیم که از کنترل مکانیکی در حفاظت نباتات از حشرات پست حشرات مضر اقدام کنیم یعنی به طریقه کنترل مکانیکی کار کنیم کنترل مکانیکی مکانیکال کنترل عبارت از کنترل است که اگر ما بتونیم یا یعنی در اول که بدون مصرف تقریبا بدون مصرف یا مصرف کم انجام میشه اگر بتونیم که عموما برگ های نباتات قسمت های جسم نبات که توسط حشرات معیوب شده توسط از نباتات عیب پیدا کرده زخمی شده و یا برش آسیب رسیده او را از نباتات جمع‌آوری کنیم و او را از بین ببریم در پالوی ازی وقتی که تخم را کشت میکنیم پیش از اینکه تخم کشت کنیم تخم در زمین بندازیم توسط مواد کیمیایی که تخم ها توسط از او آلوده میشه تمام تخم ها و به تخم استعمال میشه و پس تخم کشت میشه در زمین از او کار بگیریم که در کنترل حشرات کس هم یک فعالیت کیمیایی است و همچنان یک فعالیت مکانیکی هم است از این میتونیم که کار بگیریم در پالیزی اگر دوای کیمیایی نباشه میتونیم که تخم های را کشت میکنیم رو برای آفتاب به نور آفتاب قرار بدیم در معرض نور آفتاب قرار بدیم میتونیم که به طریقه به اندازه تا 1% حشرات را کنترل کنیم در نباتات طریقه دیگه که است به نام اگرونومیکال کنترل یا کنترل اگرونومیکی یاد میشه که میتونیم به طریقه اگرونومیک کنترل یا کنترل اگرونومیکی هم حشرات کنترل کنیم معمولا دو نوع نباتات ما کشت میکنیم در این طریقه که یکی به نام مین کراپ یا نباتات اصلیت میشه دیگهش به نام تریپ کراپ یا نباتاتی که برای حشرات رو کشت میکنیم
یاد میشه. معمولا ما دونه نباتات میتونیم کشت کنیم. اردونه این نبات را باید کشت کنیم. دونه نبات که کشت میکنیم، یک نبات اصلی، یک نبات کونکی، یک نبات تریپ، یا نباتی که به شکل تلک اینجا او را کشت میکنیم. حشرات بالای از جمع میشه و نبات اصلی سالم و مسئول باقی میمونه. نمونی باید نباتات باشه که زیر تاثیر یک نوع حشره، یعنی یک نوع حشره بالای هر دو نوع نبات که آسیب میرسانه، بالایش زندگی پرازیتی خود رو پیش میبره. میتونیم که به شکل مشترک این کشت کنیم. مثلا میتونیم که در وقتی که پنبه را کشت میکنیم، در یک منطقه پنبه کشت میشه زیاد، در پالویش یعنی در مابین مو کشت بامیه را در پالوی سیره کشت کنیم. در اینجا زراعت نبات اصلی ما که ما کشت کردیم پنبه است، ولی بامیه یا در پالوی سیر که امرایش کشت شده، از خاطر ازی که شده که حشرات هم از پنبه استفاده میکنه من مواد غذایی او را به آسیب میرسانه و هم به بامیه و سیر. ولی وقتی که بامیه و سیر باشه به پنبه باز غرض نمیگیره، از استفاده میکنه. یا مثلا جواری را کشت میکنه، نبات جواری را معمولا حشرات که نبات جواری را زیر عملیات پرازیتی خود میره، از ماش هم استفاده میکنه. میتونیم که ماش هم یک جای امرایش کشت کنیم و حشرات از ماش استفاده میکنه. ماش که طبعا تخم کمش انداختیم، کم رو کشت کردیم، از خاطر حشرات رو کشت کردیم که حشرات دو اینجا مصروف شو و نبات اصلی ما یا مین کراپ ما که نبات جواری است و سالم بمانه، محفوظ بمانه، که این طریقه به نام اگرونومیکال کنترل یا کنترل اگرونومیکی یاد میشه. و این طریقه باید ما بفهم که حشره از کدام نباتات استفاده میکنه و کدام نباتات زیاد زیر عملیات پرازیتی خود میره. به اون صورت میتونیم که از این استفاده کنیم. طریقه دیگه که است به نام بیولوژیکال کنترل یاد میشه یا به نام کنترل بیولوژیکی یاد میشه که معمولا پرازیت های مختلف، پرازیت های بیولوژیکی، پرازیت های مختلف در دسترس دقیق قرار داره یا تولید میشه در فابریکات زراعتی. میتونیم که پرازیت های حشرات را در کشت زراعت خود استعمال کنیم که او بالای حشرات بالای نباتات ما آسیب نمیرسانه، به محیط آسیب نمیرسانه. عامل کنترل کننده بیولوژیکی است. حشرات را زیر تاثیر خود قرار میده و حشرات را از بین میبره. از پرازیت های مختلف، پرازیت های بیولوژیکی استفاده کنیم و حشرات را کنترل کنیم، حشرات را از بین ببریم. در پالوزی کنترل فیزیکی است یا فیزیکال کنترل است. در کنترل فیزیکی، در فیزیکال کنترل میتونیم که به شکل فیزیکی حشرات را بر اندازه که ما در توان ما باشه و بتونیم حشرات را از بین ببریم، یعنی به شکل فیزیکی و گیر کنیم و از بین ببریم، که یک طریقه کنترلش است. شاید که با اندازه کشت زراعت و با نیروی بشری ارتباط داشته باشه. وقتی که کشت زیاد باشه شاید این کار امکان پذیر نباشه، ولی نباتات سعی کشت ما کم باشه میتونیم که به شکل فیزیکی مانع فعالیت حشرات شویم در کشت و زراعت. و این طریقه دیگهش که است کیمیکل کنترل یا کنترل کیمیایی است که از اگروکیمیکال است یا از ادویجات کیمیایی زراعتی میتونیم که استفاده کنیم. این پستیساید های مختلف وجود داره برای حشرات، ادویجات مختلف وجود داره که معمولا به نام پستیساید یاد میشه. یعنی وقتی که بالای بوتل های از او یا قوطی های از او را میبینیم در بازار، در زیرش نام تجارتیش است، باز نام کیمیاییش است یا نام اصلیش است، در زیرش نوشته شده انسکتیساید یا پستیساید. انسکتیساید و پستیساید در دویش یک معنی میده و کنترل کننده حشرات است و در معمولا در زراعت میشه که از او استفاده کنیم و او را استعمال کنیم. که طریقه هر طریقه که از نظر به مشارات رول خود داره و اهمیت خود داره. میتونیم که بیولوژیکال کنترل کار بگیریم، یعنی بعضی موجودات زنده دیگه است که به طریقه پریدیتور نورشمنت یا طریقه شکار مواد غذایی خود به دست میاره. میتونیم که پرازیت‌های رقم پرازیت‌ها در کشت زراعت خود تکثر بدیم و سبب از بین رفتن حشرات یا حشرات مضره شود که یک طریقه است و استفاده مواد کیمیایی یک طریقه است. دو نوع نباتات کشت کردن یک طریقه است و کنترل مکانیکی هم یک طریقه مخصوص است.
عامل دیگه فاکتور دوم که نباتات را باید در مقابل از او حفاظت کنیم دیاسیس یا مرض است. دیاسیس منیجمنت یا کنترل امراض است که امراض مختلف در نباتات وجود می ولی معمولا تمام امراض که به دو نوع تقسیم میشن. نوع اولش به نام انفکشوس دیسیسیس یا امراض انتانی است و که توسط یک عامل میکروبی یک توسط یک مایکرو ارگانیسم وجود می و نان انفکشوس است که در اونجا در نان انفکشوس یا غیر انتانیک است در او باز میکروب ها معمولا دخالت نداره. یعنی به دو طریقه میشه که امراض مختلف در نباتات وجود می ولی معمولا به دو گروپ یا به دو نوع کسی تقسیم شده و میکروب های مختلف مایکرو ارگانیسم های مختلف موجود است که نباتات را یعنی سبب آسیب پذیری نباتات میشه و سبب آسیب رساندن به نباتات میشه که میتونیم که توسط ادویجات مختلف کنترل کنیم. مثلا امراضی که توسط پنجی ها وجود می برزو بنای پنجی سایدز ادویجات کیمیایی است که میتونیم که از او استفاده کنیم و کنترلش کنیم و توسط مایکرو ارگانیسم های دیگه وقتی که وجود می میتونیم که او را کنترل کنیم و در قسمت کنترلش کار کنیم. همچنان بعضی اوقات بکتریا، ویروس ها، نیماتودا ها و غیره بالای نباتات حمله میکنه که کلش امراض را که تولید میکنه مربوط امراض انتانی یا انفکشوس دیسیس یا امراض انتانی میشه، امراض میکروبی میشه. گروپ دوم که امراض غیر انتانی امراض غیر میکروبی است یا نان انفکشوس دیسیس این میشه که در نتیجه تغییر درجه حرارت، تغییر پیچ، در نتیجه فشار نمک، فشار رطوبت، یخزدگی، کمبود مینرال ها، موجودات پولوتنت ها، لاینده ها، هوا و آب و غیره شاید در نباتات وجود به که این برزیم ادویجات مختلف و راه حل مختلف وجود داره که میتونیم که به اون طریقه ها این هم کنترل کنیم. فاکتور سوم که است وید منیجمنت یا کنترل گیاه های هرزه است. معمولا گیاه هرزه که است به نباتات اصلی که است در مواد غذایی، در آب، در مینرال ها رقابت میکنه و ما مجبور هستیم که او را کنترل کنیم به این معنی که مواد غذایی را که ما به نباتات میتیم فرتیلایزر یا کودهای عضوی و غیر عضوی را وقتی که استفاده میکنیم در قسمت امرش رقابت میکنه و او را امرش میگیره و بعض وقت به شکل پرازیتی موجود میباشه که این را در کنترل از این باید جدی باشیم با طریقه های مختلف میشه که هم کنترل شو که طریقه های مختلف برای وید منیجمنت موجود است. معمولا چند مسئله در اینجا باید واضح شو. یکی که شاید وقتی که ویدز یا گیاه هرزه وجود داشته باشه تا 50% حاصلات نباتات را کم کنه یا بیشتر از این حاصلات نباتات کم کنه و چند چیز که در این مورد موجود است باید را در نظر بگیریم. یکی که تکثر از این نباتات بسیار سریع است به این معنی که تخم زیاد تولید میکنه. مثلا یک نبات که به نام امرینتوس ریتروپلیکسوس یاد میشه نبات هرزه است در مابین نباتات اصلی یافت میشه. تخم در مابین جواری، در مابین برنج و در مابین گندم پیدا میشه. تقریبا 1,96,000 تخم در یک نبات در یک بوته تولید میشه و در یک بوته گندم که از 90 تا 100 دانه تخم شاید تولید شود که به مراتب بیشتر از تخم گندم است بیمانه که تخم بسیار زیاد تولید میکنه. از این خاطر یک به اندازه بسیار زیاد به تعداد بسیار زیاد سبز میشه در داخل نباتات اصلی سبب رقابت ما بین یا دو میشه که نبات اصلی را با کمبود مواد غذایی مواجه میکنه، با کمبود جای مناسب، با کمبود سبستریتوم یا سطح را مواجه میکنه. به طریقه مختلف با نباتات اصلی آسیب میرسانه و سبب از بین رفتن یا سبب ضعیف شدن، سبب کم شدن حاصلات نباتات اصلی یا نباتات مزروعی میشه که میتونیم به طریقه مختلف کنترل کنیم. عموما دو طریقه بسیار معمول در اینجا وجود داره که
یکی طریقش به نام اریدیکیشن یاد میشه. یعنی میتونیم که این نباتات به دست یا چیز کنیم، از بین ببریم یا بکشیم، یعنی این کنترل کنیم، یعنی ریموول یا اریدیکیشن هم است. و دیگهش توسط ادویجات مختلف کیمیایی میتونیم که این کنترل کنیم و ادویجات مختلف کیمیایی که سبب از بین رفتن نباتات هرزه میشه. با استفاده از او هم میتونیم که در کنترل ازی بپردازیم و وید منیجمنت یا کنترل گیاه هرزه را در کشت زراعت خود تطبیق کنیم.